نامه آیت الله پسندیده برادر خمینی به وی در تاریخ 15 مرداد سال 1362، روزی که در خمین و به دستور حزب جمهوری اسلامی، یعنی آقای خامنه‌ای و بهشتی و رفسنجانی اینا، و با تمهید و توطئه‌ای که گمان ندارم و دور از اطلاع شما بوده، عمامه از سر من کشیدن و از هیچ اهانتی ابا نکردن. من ذره گلایه ندارم که روزگار جدمان پیش چشم بود، روزی که آن سید بیچاره ای را که فقط قصد خدمت داشت و خود شما 100 بار گفته بودید که از فرزند به من نزدیکتر است، با آن افتضاح از ریاست جمهوری خلع کردن و یک بدبخت بد عاقبت را که اداره یک کاروانسرا هم از عهده‌اش بر نمی آید به ریاست جمهوری این مملکت بزرگ و معتبر تعیین کردن. و شما گفتم این شیاطین قصد دیگری دارند و میخواهند از این عروسک برای اجرای مقاصد خود استفاده کنند، یعنی بنی صدر را حذف کردن و از صندوق نام خامنه‌ای را برای ریاست جمهوری کشیدن.